برای تشخیص خرابی یا تعویضی بودن قطعات آیفون با نرم افزار تیروی تولز با اتصال گوشی و کلیک کردن بر روی عبارت ورتیفیکیشن ریپورت ستونی رو داریم که تمامی قطعات آیفون رو می‌نویسه با مقایسه قطعاتی که در داخل گوشی هست و مقادیری که باید باشه قطعه تعویضی یا خراب رو تشخیص میده و در ستون تست ریزالت نتیجه خرابی و سلامت اون رو مشاهده میکنین.